یه سال میرم مدرسه. چی؟ فقط یه سال میرم مدرسه. چرا؟ خیلی بده. برم. چی؟ قول بده فقط یه سال برم. یعنی دیگه سال دیگه نری مدرسه؟ آره. همین الان میخوای قولشو ازم بگیری؟ آره. حالا من خودم دیگه نری اثر از همین الانم. خب منو نبر. آره چون خیلی اذیت میکنی. بی سواد بمونی بهتره. سواد بمونی خونه، مثلا به نظرم بمونی خونه کوبلم ببافی. آره کوبلم چیه؟ یه جور دوختنه. اونا که اینجوری میکنن. پیرزنه اونجوری میکنن. خب بی سواد باشی باید بکنی دیگه. کار دیگه نمیتونی بکنی. میرم خوشگذرونی. خوشگذرونی پول میخواد. با تو میرم. منم که دیگه چقدر مگه پول دارم؟ باید خودت پول در بیاری دیگه، بزرگ باشی خرج خودتو باید بدی. فقط سر کار میرم. خب سر کار باید سواد داشته باشی، سر هر کاری که رات نمیدن. همین یه سالو برم همه کلمه ها رو یاد میگیرم، نوشتم یاد میگیرم. بقیهش مؤدبیه. چیه؟ بقیهش مؤدب باید باشی. ها. و درسای قبلی رو کار